شهر کوروالیس جایی بود که زندگی داخلش همیشه آروم و بی‌حاشیه پیش میرفت. مردم همه همدیگر رو میشناختن، بچه‌ها تو امنیت کامل تو خیابون بازی میکردن و بدترین چیزی که ممکن بود تو کل اون شهر اتفاق بیفته خراب شدن ماشین یکی از اهالی شهر وسط جاده بود. اما درست توی یکی از روزهای گرم ماه می جنایتی توی اون شهر رخ داد که آرامش همه رو به هم ریخت. همه خیلی زود فهمیدن با پرونده‌ای طرفن که قرار نیست به این زودی ها حل شه و حالا میخواد ذهن همه رو درگیر کنه. داستان امروز از یک صبح معمولی شروع میشه اما تبدیل میشه به یکی از بزرگترین تحقیقات جنایی ایالت اورگن. من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم. اگر به داستان‌های هیجان انگیز و واقعی علاقه دارید میتونید همین الان چنل رو سابسکرایب کنید، زنگوله کنار رو هم بزنید که ویدیوهای جدید رو از دست ندید. بروک ویلبرگر 19 ساله اهل اورگن بود. از یک خانواده بزرگ میومد. پنجمین بچه بین 6 تا بچه بود. این دختر توی درساش خیلی موفق بود و توی ورزش هم میشه گفت رسما ترکونده بود. عاشق بسکتبال، اسنوبورد و دویدن بود. وقتی که 16 سالش شد با یکی از قدیمی ترین دوستای بچگیش به اسم جاستین وارد رابطه شد. با جاستین همیشه صمیمی بودن، با هم وقت میگذروندن، ولی حالا تصمیم گرفته بودن که رسما وارد یک ارتباط عاشقانه شن چون همیشه همو دوست داشتن. هم بروک هم جاستین هر دوتاشون عضو کلیسا بودن و خب از یه جایی به بعد جاستین برای 2 سال مجبور میشه که بره مأموریتی از سمت کلیسا. بروک هم از این فرصت استفاده میکنه و توی یک دانشگاهی در یوتا ثبت نام میکنه. برنامه‌شون این بود که هر دوشون الان که جوونن و سنشون کمه بیشتر رو زندگیشون وقت بذارن و تو چند سال آینده با هم ازدواج کنن. بروک وقتی که بچه بود یک مشکلی توی حرف زدن و گفتار داشت و تازه 4 سالگی شروع میکنه صحبت کردن و به قولی زبون باز میکنه. اصلا انتخاب دانشگاهش هم به خاطر همین موضوع بود چون اون دانشگاهی که از بهترین بخش‌های گفتار درمانی رو داشت و خب این رویای بروک بود. رویاش این بود که بتونه به آدم‌ها کمک کنه تا بتونن درست حرف بزنن و سلف کانفیدنس لازم رو توی زندگی پیدا کنن. ولی حالا یه چیز جالب راجع به شخصیت بروک اینه که خانواده‌اش تعریف میکنن، میگن با این که خیلی آروم صحبت میکرد و دیر شروع کرد به صحبت کردن، اما باز هم تو همون سن کم هیچ وقت اگر یه کسی بهش حرف اشتباهی میزد یا میدید که چیزی اشتباهه کوتاه نمیومد. یعنی خیلی جالبه با این که نمیتونست درست صحبت کنه اما در مقابل یک چیز اشتباه اصلا زیر بار حرف زور نمیرفت. بروک خیلی هیجان زده بود برای اینکه داره میره دانشگاه. مهمترین دلیلش هم این بود که از اون جامعه کوچیکی که داخلش زندگی میکرد خسته شده بود. الان جوونه، دنبال تجربه‌های تازه میگرده و خب برای همه اینا کلاً آماده زندگی دانشگاهی بود. با شور و شوق داشت میرفت دانشگاه. سال اول دانشگاهش خوب پیش رفت و بعد از تموم شدن سال اول مثل خیلی از دانشجوها برگشت خونه برای تابستون و میخواست یک کاری پیدا کنه، یک شغل و منبع درآمدی داشته باشه که بتونه خرج ماه‌های آینده رو برای دانشگاهش تامین کنه. خواهرش استفانی براش یک کاری جور میکنه، کمکش میکنه. قرار میشه که بروک توی آپارتمان‌های همون اطراف خونه پدر و مادرشون به عنوان مدیر ساختمون یا دستیار مدیر ساختمون مشغول به کار شه. این شغلی بود که خواهرش و شوهر خواهرش هم انجام میدادن و خب به بروک هم همین پیشنهاد رو میدن، میگن تو جوونی، پر انرژی، خوش صحبتی، این شغل خیلی به تو میخوره و خب میتونه یک درآمد خوبی هم برات داشته باشه. بروک هم خودش خیلی برای این شغل ذوق داشت. به علاوه اینکه خب استفانی هم تو همون منطقه زندگی میکرد، هم خودش هم همسرش مدیر اون مجموعه بودن و میتونستن توی این کار خیلی خوب به بروک کمک کنن. این شغل تابستونی خیلی خوب به بروک میخورد. یه کار راحت و جمع و جور بود که میتونست هم زندگی اجتماعیشو شلوغ‌تر کنه و هم یک درآمدی کسب کنه. همون بالانسی که همیشه بروک دنبالش بود. قرار بود چند روز پیش استفانی بمونه، شیفتا رو یاد بگیره، بره و بعدش که توی کار حسابی راه افتاد برگرده پیش بقیه دوستا و خانواده‌اش و دیگه فقط ساعت‌های کاریشو بیاد توی اون منطقه. حالا ما توی چه خط زمانی و تاریخی هستیم؟ 24 می سال 2004. هفته شروع شده یک دوشنبه گرم توی شهر کوروالیس و استفانی و بروک با هم قرار گذاشته بودن که بروک بره یه سری کارهایی رو که باید از صبح انجام میداد انجام بده، کارهایی که مربوط به ساختمون بود و بعد برای ظهر حالت لانچ تایم با خواهرش استفانی و بچه‌هاش وقت بگذرونه و نهار رو با اونا بخوره.
بعدش هم دوباره برگرده به کارش. یعنی ما بین این شیفت قرار بود با خواهرش وقت بگذرونه. حدود ساعت 10 صبح بود که استفانی از پنجره بیرون رو نگاه کرد و دید بروک یک سطل بزرگی که پر آبه کنارشه، پر کرده آورده و میخواد چراغ‌های اون محوطه رو تمیز کنه، در واقع چراغ‌های بیرونی رو. استفانی لبخند میزنه، از کنار پنجره میاد اینور، مشغول غذا درست کردن میشه و خب چند ساعت میگذره. ناهار رو که درست میکنه و بچه‌ها رو صدا میکنه برای ناهار، متوجه میشه که بروک نیومده، خواهرش نیست. به ساعت نگاه میکنه، میبینه الان چند ساعته که گذشته. گفتیم آخرین بار که به ساعت نگاه کرده بود 10 صبح بود و الان 1 ظهر شده. قرار بود بروک دور و بر 12 بیاد، ولی الان ساعت 1 شده و بروک نیومده واسه ناهار. استفانی میره از پنجره بیرون رو نگاه میکنه و میبینه که بروک رو نمیبینه. با خودش فکر میکنه بروک مشغول یک کار دیگه ای شده و حالا رفته یک قسمت دیگه ای از محوطه. یه کوچولو دلش شور میزنه، ولی خب نمیخواست خیلی هم جو بده و یک ترسی تو دل بچه‌ها را بندازه. برای همین با شوخی و خنده بچه‌ها رو جمع میکنه و بهشون میگه خب بچه‌ها بیاید یک گروه جستجو را بندازیم و خاله بروک رو پیدا کنیم. استفانی با خودش فکر میکرد که بروک مشغول یک کار دیگه ای شده و یا داره با یکی از اهالی و ساکنین اون ساختمون صحبت میکنه و خب گذر زمان از دستش در رفته. اما وقتی شروع به گشت زدن توی اطراف محوطه کرد، چیزی دید که تو دلش یهو خالی شد. اون سطل‌های آبی که بروک پر کرده بود همراه با تمام وسایل تمیزکاریش کنار یه چراغ برق افتاده بودن. یه حالتی که انگار اصلا بروک خیلی فرصت نکرده این سطل‌ها رو استفاده کنه و آب داخلشون رو خالی کنه. وقتی که نزدیکتر شد به وسایل، دید که دمپایی‌های بروک هم همونجا مونده. یعنی بروک خودش نیست، ولی دمپاییاش هست، وسایلش هست. دمپایی‌ها گلی بودن و از این دمپایی لا انگشتی‌ها بود. اون قسمتی که بین 2 تا انگشت میره پاره شده بود. صحنه یه مدلی بود که معلوم بود انگار یک نفر بروک رو به زور کشیده و بروک داشته مقاومت میکرده و برای همین دمپاییاش پاره شده و از پاش در اومده. یه حالتی که انگار بروک خیلی تلاش داشت که سر جاش وایسه، از اون لوکیشن تکون نخوره، اما یکی به زور کشیدتش و این کشیدن باعث شده که دمپایی‌هاش پاره شه و از پاش در بیاد. خیلی نگران میشه، سریع به همسرش زنگ میزنه، چون صحنه‌ای که داشت میدید یک صحنه عادی نبود. نمیتونست بگه خب اوکی حالا بروک حتما رفته با این صحبت کنه با اون صحبت کنه. تمام وسایلش و حتی دمپایی‌هاش اونجا بود. به همسرش زنگ میزنه، همسرش به سرعت خودشو میرسونه و دوتایی با هم شروع میکنن کل محوطه رو گشتن. 2 ساعت تمام میگردن. الان دور بر ساعت 3 بعد از ظهر شده و چی متوجه میشن؟ میفهمن که علاوه بر وسایل تمیزکاری و دمپاییاش که همونجوری تو محوطه رها شده بود، گوشی، کیف و کیف پول بروک هم همگی داخل ماشینش بودن. در ماشینش هم قفله. دیگه الان 100% مطمئن شدن که یک اتفاق بدی برای بروک افتاده و با 911 تماس گرفتن. 911, what's your emergency? Yeah, I've got someone who's missing. I work with him that we can't seem to find. Missing from where? I'm the manager of the Oak Park Apartments, and this worker actually happens to be my sister-in-law. She's 19. When was the last time anybody saw her? Around 10:30. وقتی که مامورای پلیس اومدن تا صحنه رو بررسی کنن، اونها هم به اندازه استفانی و همسرش فوری نگران شدن. دلیل نگرانی پلیس چی بود؟ پلیس تو کیس بروک میگه معمولاً افراد بزرگسال میتونن هر زمان که بخوان برن خونه رو ترک کنن، محیط زندگیشون رو ترک کنن و خب این یه چیز نرمالیه. البته به نظر من اصلا نرمال نیست. یعنی میدونید کی یهو وسط روز کاری همه چیشو ول میکنه و میره؟ نمیدونم، شاید چون من خودم آدمیم که برای ترک لوکیشنم، برای سفر رفتن، برای همچین چیزهایی باید از هفته‌ها قبل برنامه بریزم. ولی خب حالا هستن کسایی که یهو همه چیشون رو ول کنن و برن. بروک هم بالای 18 ساله دیگه، 19 ساله و یک ادالت حساب میشه. پلیس میگه که خب خیلی طبیعیه مثلا طرف اصلا یهو میره خونه دوستش و فرداش پس فرداش برمیگرده. اما دلیلی که ما اصلا نمیتونستیم کیس بروک رو اینجوری نگاه کنیم و با خودمون فکر کنیم اوکی ممکنه 1-2 روز رفته باشه با یه دوستی سر بزنه و خب حالا زود برمیگرده، این بود که مدارک توی صحنه خیلی واضح‌تر و مفصل‌تر از اون چیزی بود که ما یه پلیس بتونیم بگیم بروک رفته 24 ساعت 48 ساعت صبر کنید برمیگرده. چون یک، بروک اصلا از این شخصیت‌هایی نداشت که یهو همه چیز رو ول کنه و بره. اصلا از این آدم‌هایی نبود که عزیزاش و خانواده‌اش رو، دوست پسرش رو، اطرافیانش رو نگران کنه، یهو غیبش بزنه. خیلی مسئولیت پذیر بود. دلواپسی و نگرانی اطرافیانش، کسایی که دوستش دارن، کسایی که اون دوستشون داره، خیلی براش مهم بود.
2 ما گفتیم تمام وسایلش همینجوری ول شده بود. کی در حالی که کارش رو نصف رها کرده دمپاییاشو در میاره، کیف پول و گوشی و کلیداش هم ول میکنه تو ماشینش بدون اینکه ماشینش رو هم برداره، یهو مثلا میذاره میره که یک دوستی رو ببینه یا 1-2 روز بره یه جایی سفری و بعد برگرده. پلیس میره با ساکنین مجتمع صحبت میکنه. چند تاشون گفتن که ما صبح حدود ساعت 10:30 یک صدای جیغی شنیدیم، اما خب این صدای جیغ خیلی کوتاه بود و بعدم اینکه خیلیمون فکر کردیم اشتباه شنیدیم یا حتی شاید یه کسی به شوخی جیغ زده، ولی فقط همین، هیچ کس هیچ چیز دیگه ای ندیده بود. و ما اول پرونده گفتیم از یک شهر بسیار آروم داریم صحبت میکنیم، شهری که انقدر امنیت توش زیاده که بچه‌ها خیلی راحت تو خیابون‌ها با هم بازی میکنن. خیلی از آدم‌ها توی این شهر در خونه یا ماشینشون رو قفل نمیکنن. جرم و جنایتی اصلاً توی این شهر اتفاق نمیافته، دزدی نمیشه. برای همین در عرض چند ساعت خبر گم شدن بروک تو کل شهر پیچید. کاراگاه‌ها و پلیس‌ها به 2 گروه تقسیم شدن. یه گروه از کاراگاه‌ها میرفتن دم خونه مجتمع‌ها رو میزدن، دونه دونه با ساکنین حرف میزدن، اطلاعات میگرفتن که آیا کسی چیزی دیده، چیزی شنیده. و گروه دوم داشتن رد مجرمین جنسی اطراف اون محدوده و منطقه و کلا شهر رو بررسی میکردن. تعداد مجرمینی که اطراف اون شهر بودن و یا حالا تک و توک داخل اون شهر هم زندگی میکردن حدود 2000 نفر بود. و خب این یک مأموریت خیلی سنگینه، خیلی سخته که شما بتونید در عرض چند ساعت 2000 تا مجرم رو بررسی کنید. از اون طرف پلیس طبیعتاً به اولین نفری که شک کرده بود و بزرگترین مظنون براشون بود دوست پسر بروک بود. جاستین مظنون اصلی پلیس بود، به خاطر اینکه ما تو پرونده‌های جنایی اینو بارها گفتیم که همیشه شریک عاطفی، عشقی، پارتنر، همسر، زن، شوهر اینا میتونن مظنون اصلی باشن تو چنین کیس هایی. جاستین هم از این قاعده مستثنا نبود. برای همین پلیس میره تا با جاستین دوست پسر بروک صحبت کنه، ببینن که کجاست، داره چیکار میکنه، علیبایش چیه، رفتارش چیه، آیا رفتار مشکوکی از خودش نشون میده. اما خب جاستین خیلی علیبای محکمی داشت، به خاطر اینکه جاستین رفته بود مأموریت، دورتر از چیزی بود که بشه حتی فکرش رو کرد. و ما راجع به 1-2 تا شهر اونورتر صحبت نمی کنیم. جاستین توی ونزوئلا بود، از سمت کلیسا رفته بود همونطوری که عقب‌تر اشاره کردم، و آدم‌های زیادی بودن که میتونستن تایید کنن بله جاستین توی زمانی که بروک گم شده ونزوئلا بوده. جاستین واقعا عاشق بروک بود و تمام مدت توی زندگیش داشت برنامه ازدواجش با بروک رو میریخت و تو فکر تشکیل خانواده با این دختر بود. و حالا تصور کنید وقتی این خبر رو شنید که بروک مفقود شده، ناپدید شده، اینقدر حالش بد شده بود که واقعا نمیتونست باور کنه دوست دخترش گم شده. به هر حال جاستین خیلی زود از دایره مظنون‌ها کنار گذاشته شد. و الان چه اتفاقی داره میفته؟ الان که پلیس هیچ مظنونی نداره و هیچ کس هیچ چیزی ندیده نشنیده، پرونده داره به شکل غیر عادی استرسفول جلو میره. و نه تنها برای خانواده و نزدیک‌های بروک، بلکه برای همه آدم‌هایی که توی اون منطقه و شهر زندگی می‌کردن. همه منتظر جواب بودن، همه 24 داشتن تلویزیون رو چک می‌کردن، رادیو رو گوش می‌دادن، از همدیگه آمار پیدا شدن بروک رو می‌گرفتن. همه اهالی واقعا ترسیده بودن. سوال‌هایی که تو ذهن همه میچرخید اینا بودن که آیا واقعا کسی بلایی سر بروک آورده؟ و اگر آره، الان ممکنه تو کمین بقیه باشه، ممکنه بیاد سراغ نفر بعدی، ممکنه بیاد سراغ ماها. قربانی بعدی کی میتونه باشه؟ پرونده بروک خیلی زود تبدیل شد به یکی از پرسر و صداترین اتفاقات تاریخ اورگن. و ببینید من همکاری اعضا و اهالی این شهر رو خیلی دوست دارم. تک و تک ما پرونده هایی رو با هم بررسی کردیم قبلا که وقتی یک کسی توی یک شهری مفقود میشد تمام اهالی دست به دست هم میدادن و کاملا به صورت داوطلبانه دنبال اون شخص میگشتن. خب البته معمولا این اتفاق تو شهرهای کوچیک میافته، نه شهرهای خیلی بزرگ، اما به نظر من خیلی جالب و قشنگه. این همدلی، این همکاری برای من دیدنش خیلی جذابه. و پرونده بروک هم همینطوری بود. صدها نفر توی جستجوها شرکت کردن و خیلی سریع پای FBI هم به کیس باز شد. یعنی این هم برای من خیلی جالب بود. اما خب همیشه یه سری
میس اینفورمیشن و اطلاعات اشتباه هم تو چنین شرایطی به وجود میاد دیگه. مثلا توی کیس بروک هم خیلی ها گزارش هایی دادن که ما تو فلان خیابون بروک رو دیدیم، ما مثلا توی اون ماشین بروک رو دیدیم، ولی وقتی پلیس اینا رو بررسی میکرد متوجه میشد که این گزارش ها اشتباهن. نه اینکه کسایی که این گزارش ها رو داده بودن هدف اذیت کردن پلیس و یا مزاحمت رو داشته باشن، نه، موضوع این بود که همه ذهنشون به هم ریخته بود، استرس داشتن و وقتی شما تو حالت استرس باشی خیلی وقتا چیزها رو درست نمیبینی. و خب یه کسی رو دیده بودن، یک دختری با مشخصات ظاهری بروک شبیه بوده و فکر کردن بروکه و سریع با پلیس تماس گرفتن. الان چند روز گذشته همچنان پلیس نتونسته بروک رو پیدا کنه که به یک سرنخی میرسن به یک مردی به اسم سان کو کیم. این آقای سان کو کیم خیلی زود تبدیل شد به مظنون جدی در این پرونده. یه ذره از کیم براتون بگم. کیم یه مرد 30 ساله بسیار منزوی بود که حدود 80 مایل دورتر از محل زندگی بروک زندگی میکرد. و حالا چرا پلیس بهش شک کرده؟ خب ما عقب‌تر گفتیم تیم پلیس به 2 دسته تقسیم شده بودن. یکیشون که رفته بودن با در و همسایه و اطرافیان صحبت میکردن که ببینن آیا کسی چیزی دیده یا شنیده، و تیم 2 چی کار میکردن؟ نشسته بودن تا مجرم هایی که قبلا سابقه جنایی داشتن و الان دوران حبسشون تموم شده یا آزادی مشروط گرفتن و آزاد شدن و اون اطراف دارن زندگی میکنن رو بررسی کنن. به این کار میگن رسیویدیسم ریسک. چرا پلیس این کارو میکنه؟ چون آمار و تحقیقات جنایی نشون میده کسایی که قبلا مرتکب جرم و جنایت شدن احتمال بیشتری براشون وجود داره که دوباره خلاف کنن. ما نمیگیم 100%، اما خب این احتمال بیشتره، مخصوصا اگر جرائمشون جنسی و یا خشونت‌آمیز باشه. معلوم شد این آقای کیم مدت هاست از خوابگاه‌های دانشگاهی لباس زیر دخترها رو می‌دزدیده و به همین خاطر هم به جرم سرقت متهم شده بوده و رفته بوده زندان. اتفاقا یکی از خوابگاه‌هایی که قبلا ازش دزدی کرده بود درست توی دانشگاه ایالتی اورگن بود، یعنی تقریبا چند قدمی آپارتمان‌های اوک پارک، همون جایی که بروک مفقود شده. وقتی پلیس خونه این آدم رو میگرده هزاران هزار لباس زیر زنونه توی خونش پیدا میکنه، واقعا هزاران هزار لباس زیر. کارآگاه‌ها توی این کیس میگن وقتی کسی همچین رفتاری داره خیلی راحت میتونه به کارهای خیلی خطرناکتر کشیده شه. حالا اصلا چجوری دستگیرش میکنن؟ نزدیک طلوع خورشید و تقریبا 1 هفته بعد از ناپدید شدن بروک، پلیس با یک تیم آماده و بزرگ میریزه خونه کیم رو دستگیر میکنن، تمام لوازمش رو ضبط میکنن و روی کامپیوترش چی پیدا میکنن؟ 10,000 تصویر و ویدیوی جنسی که خیلیاشون شامل صحنه‌های تجاوز، شکنجه و تیکه تیکه شدن آدم‌ها بود. یعنی تصور کنید این آدم چنین فایل هایی رو ذخیره کرده بود تو کامپیوترش. روی دسکتاپش یک فایل پیدا میکنن که اسم اون استیت رو نوشته بود و این فایل کی درست شده بود؟ دقیقاً بعد از گم شدن بروک. محتوای داخل این فایل هم خیلی هولناک و افتضاح بود. در واقع اگر محتوای این فولدر رو بخوام بهتون بگم، یه جور راهنما بود برای انجام یک جنایت با انگیزه جنسی و فرار کردن از دست اون جنایت، فرار کردن از دست قانون. در واقع حتی دقیق برای خودش نوشته بود که باید چه لباسهایی رو بپوشه و چیا با خودش ببره برای اینکه این جرم رو انجام بده. مشکلی که وجود داشت این بود که هیچ مدرکی این وسط نبود که بشه بروک رو به کیم ربط داد. یعنی پلیس ها میدونستن این آدم رفتارش واقعا عجیب و خطرناکه، ولی خب نمیتونستن به بروک ربطش بدن، با اینکه چیزایی که تو کامپیوترش پیدا کرده بودن واقعا استرانگ بود برای اینکه بخوان کیسی بر علیهش ببندن و میشه گفت نگران کننده بود. میدونید این خیلی غیر طبیعیه که یه نفر همچین چیزهایی تو کامپیوترش داشته باشه. اما در نهایت مجبور شدن که از لیست مظنونین خارجش کنن. اصلی ترین دلایلش هم این بود که دیتای گوشی و کامپیوترش و همینطور یه سری رسید خرید نشون میداد که دقیقاً اون زمانی که بروک ناپدید شده این آدم خونه بوده و بعدش هم با پدرش رفته توی یک فروشگاهی و با هم خرید کردن. درسته که کیم یک آدم منحرف جنسی و دزد لباس زیره و خیلی علاقه داره به محتوای خشن و یک پلنی برای شاید دزدی و تجاوزهای آینده ریخته بود، اما به پرونده بروک
بروک ربط نداشت. بحث کیم رو هم اینجا براتون ببندم. کیم رو دادگاهی میکنن به خاطر حالا این چند تا جرم مختلفی که انجام داده بود، از جمله سرقت، و مجدد میندازنش زندان. 7 سال هم براش حکم میبرن. از اون طرف پدر مادرش هم از پلیس شکایت میکنن بابت اون یورش صبحگاهی به خونشون و گفتن که رفتار مامورا بیش از حد خشن و ترسناک بود. ما کلی خسارت دیدیم، هم مالی و هم منتالی. در نهایت هم تونستن بیش از $300,000 از دولت غرامت بگیرن. اما دوباره برگردیم به بروک. بروک هنوز پیدا نشده. تنها مظنونی که داشتن هیچ ارتباطی با بروک نداشت. روزها تبدیل شدن به هفته، هفته ها شدن ماه و تقریبا 1 ساله که گذشته. 1 ساله که هیچ گونه نشونه‌ای ندارن از اینکه این دختر 19 ساله وسط روز روشن توی مجتمع به اون بزرگی چجوری هناپدید شده. و خب این رو هم باید در نظر بگیریم. هر روزی که داره میگذره احتمال زنده پیدا شدن بروک داره کمتر و کمتر میشه از نظر آمار دنیای جنایی. پلیس ها دوباره به یک سرنخ دیگه میرسن تو این خط زمانی. میرسن به یک ماشینی که چندین و چند بار اسمش توی گزارش ها تکرار شده بود. برای همین دنبال اطلاعاتی بودن از یک مینیون سبز تیره، احتمالاً مدل 97، و همینطور یک تماس مهم 911 داشتن. یک آقایی به اسم برایان اومده بود، هم با پلیس صحبت میکنه و هم با 911 قبلا چند روز پیشش تماس گرفته بود. گزارش داده بود که همین ماشین، همین مینیون سبز تیره، با سرعت خیلی زیاد و خیلی خطرناکی داشت رانندگی میکرد. البته بجز اون آقا چندین نفر دیگه هم با پلیس تماس گرفته بودن و گزارش‌هایی راجع به این مینیون مشکوک داده بودن. حتی روزی که بروک ناپدید شده بود، چند نفری به پلیس گفته بودن که ما این ماشین رو نزدیک دانشگاه ایالتی اورگن دیدیم. یکی از کارمندهای توی دانشگاه هم این گزارش رو به پلیس داده بود که من مثلا تنها چیز مشکوکی که دیده بودم یه مینیون سبز بود. چیزی که به چشش اومده بود و باعث شده بود که پلیس گزارش بده این بود که دیده این راننده در حال صحبت با یکی از دخترهای دانشجو بوده. اما خب این صحبت یک صحبت عادی نبود و انقدر این کانورسیشن بین این دختر و اون مرد غریبه که راننده مینیون بوده عجیب و ترسناک بوده که این دختر به سرعت رفته با یکی از کارمندهای دانشگاه گزارش داده. پلیس هرچی بیشتر داشت راجع به این مینیون تحقیق می‌کرد، به گزارش‌های عجیب‌تری می‌رسید. متوجه میشه یک دانشجوی دیگه هم این ماشین رو دیده، اما نه اینکه فقط دیده باشه. ماجرای این دانشجو ترسناک‌تر بود. این دانشجو میگه که این مینیون یه روز یهو جلوی من پیچید و شروع کرد از من آدرس پرسیدن. اما همونطوری که داشتم بهش آدرس رو میگفتم از ماشینش پیاده شد و یهو در عقب رو باز کرد. من خیلی ترسیدم و شروع کردم تو جهت مخالف فرار کردن. خب این سرنخ‌ها خیلی میتونن امیدوار کننده باشن، اما هنوز پلیس راه خیلی زیادی داشت تا بفهمه که راننده این مینیون کیه. آیا اصلا این آدم ربطی به ماجرای بروک داره یا مثل مظنون قبلی صرفاً یک آدم مجرم یا کریپی یا چه میدونم مریضه؟ بعد از این اطلاعاتی که پلیس از مینیون به دست میاره، مجدد چند ماه دیگه زمان میگذره و این گذر زمان طاقت فرسا بود برای پلیس، چون یه سری سرنخ داشتن ولی در واقع هیچی نداشتن. دیگه الان کم کم گروه‌های جستجو از بین رفتن، بقیه برگشتن به زندگی معمولیشون، دارن کم کم مفقودی بروک رو فراموش میکنن و یه جورایی همه به اون روال عادی برگشتن بجز خانواده بروک. تا اینکه بالاخره توی نوامبر حدود 1400 مایل اون طرفتر توی نیو مکزیکو پلیس یک تماسی دریافت میکنه که شباهت‌هاش به پرونده بروک انقدر زیاد بود که نمیشد نادیدش گرفت. یه زنی به اسم دارا داشت با دختراش رانندگی میکرد که یهو دید یه زن جوونی برهنه و وحشت زده وسط خیابون اصلی داره میدوه. خودش رو رسونده به یک رستورانی که همون مثلا کنار خیابون بود و با گریه و فریاد و دستپاچگی سعی داره که در اون رستوران رو باز کنه، اما خب رستوران تعطیل بود. دارا بلافاصله ماشینش رو میزنه کنار و اون زن رو سوار میکنه. اون خانم 22 ساله که ما اسمی ازش نداریم به خاطر اینکه توی منابع هیچ اسمی ازش نیاوردن، یک دانشجوی تبادل فرهنگی از روسیه بود که 22 سالش هم بود. بهش میگن exchange student. خیلی این برنامه تحصیلی جالبه و من نمیدونم توی ایران موجوده، ما همچین برنامه تحصیلی رو داریم یا نه، براتون میگم چیه. دانشجوی تبادل فرهنگی یعنی کسی که توی یک برنامه اینترنشنال شرکت میکنه و برای یک مدت مشخص و کوتاهی، مثلا معمولا 1 ترم یا نهایت 1 سال، میره یک کشور دیگه که درس بخونه و زندگی کنه. هدفش هم اینه که هم بتونه درس بخونه، هم کالچر اون کشور جدیدی که رفته رو بفهمه، یاد بگیره و هم کالچر
کشور خودش رو، کشوری که ازش اومده رو به اون کشور، به اون آدم‌ها منتقل کنه. این دانشجوی روسی با گریه تعریف میکنه، میگه که همینطوری که داشتم راه میرفتم یک مردی از پشت به من حمله کرد و یک چاقو گذاشت رو گردن من. مرد سفید پوست بود، قدش بلند بود، بسیار چهارشونه بود، موهاش رو تراشیده بود، سرش یعنی کچل بود و ریش پرپشتی هم داشت. این مرد مهاجم این خانم رو به زور کشیده داخل ماشینش، بهش تجاوز کرده و بعد با بند کفشای خودش دست و پاهاش رو بسته. بعد ماشین رو جلوی یکی از مجتمع‌های آپارتمانی توی اون منطقه نگه داشته و خودش رفته داخل یکی از واحدها. اما تو همین خط زمانی این دختر تونسته دست و پای خودش رو باز کنه و جونش رو نجات بده و فرار کنه. بعدش هم که توی اون خیابون شروع میکنه به دویدن، برهنه بود. دارا که داشت رانندگی میکرد میبینتش، سوار ماشین میکنه و مابقی ماجرا. دارا بلافاصله با 911 تماس میگیره، مشخصات مرد و ماشین عجیبش رو گزارش میده و حالا مشخصاتی که اون دختر روسی و دارا به پلیس گفتن. میگن که یک ماشین قرمز 2 در بود با روکش صندلی که گلگلی بود، گلای قرمز رنگ داشت. یه عروسک هم آویزون شده بود به پنجره ماشین. پلیس به سرعت فقط چند تا خیابون اون طرفتر میتونه همون ماشین رو پیدا کنه. داخل ماشین رو که نگاه میندازن میبینن یک پایپ کراک و یک چاقو هم توی ماشینه. الان ماشینو دارن، بر اساس پلاک ماشین میتونن به اسم راننده هم برسن و اسم راننده چیه؟ جول پاتریک کورتنی. جول یک مرد متأهل بود، 3 تا بچه داشت و با خانواده‌اش زندگی میکرد، اما یک مجرم جنسی سابقه دار بود که توی سال 1991 به خاطر تجاوز جنسی زندانی شده بود و خب جرمش فقط این نبود، کلاً این آدم طی سالهایی که زندگی کرده مرتکب جرم‌های دیگه‌ای هم شده. لایف استایل این آدم 38 ساله چجوری بود؟ بیشتر عمر بزرگسالیشو توی سفر بین ایالت‌های مختلف گذرونده بود. پلیس وقتی داشت بررسی کرد دید این آدم آلاسکا بوده، فلوریدا بوده، نیومکسیکو بوده و الان هم اورگن. چیز دیگه ای که پلیس ها رو به این آدم مشکوک می‌کرد همسرش بود، روزی. به خاطر اینکه روزی علیه این آدم ریسترینینگ اوردر گرفته بود. چرا؟ چون جول یه بار تلاش کرده بود که همسرش روزی رو خفه کنه. حالا بیایید یکم از دوران کودکی و جوانی این آدم بیشتر براتون بگم، چون با این آدم کار داریم. همه اطرافیانش میگن که جول وقتی بچه بود زریپوشی در حد نابغه داشت و به نظر میرسید که آینده خیلی درخشانی قراره در انتظارش باشه. اما متاسفانه جول از سن 11 سالگی 11 سالگی شروع کرد به مصرف مواد مخدر. اول از مواد خیلی سبک شروع کرد و بعد به سرعت کشیده شد سمت مواد سنگین تر. جول وقتی نوجوان بود یک جور ابسشن، یه جور شیفتگی خیلی عجیبی به شیطان پرستی پیدا میکنه. انقدر غرق توی این گروه ها و باورهای شیطان پرستی میشه و همینطور غرق توی مواد مخدر که دبیرستان رو نصف نیمه ول میکنه و تو همون خط زمانی در حالی که نوجوانه مدام به خاطر جرم‌های مختلف دستگیر میشه و خب چون زیر 18 ساله هی میفرستادنش مراکزی که مخصوص به اصطلاح بازپروری نوجوانانه، یه مدت میموند، تظاهر میکرد که من اصلاح شدم، میومد بیرون و دوباره همون الگوی رفتاری رو تکرار میکرد. یکی از تجاوزهای جنسیش رو وقتی فقط 18 سالش بود مرتکب میشه. اما جول واقعا هیولاتر از این حرفا بود. خواهرش دنا میگه که بارها و بارها این آدم نصف شبا میومد یواشکی در اتاق منو باز میکرد، بارها تلاش کرده بود که منو خفه کنه و حتی چند بار تلاش کرده بود که بهم تجاوز کنه. و این خیلی وحشتناکه که برادر خود آدم تو خونه‌ای که آدم داره زندگی میکنه همچین کاری رو بکنه. به خاطر این مسائل دنا ارتباطش رو با جول قطع کرده بود. اما وقتی جول 23 ساله شد و با روزی آشنا شد و ازدواج کردن و بعدش هم بچه دار شدن، به نظر اومد که این آدم یه مقدار آرومتر شده. دنا با اینکه خاطرات خیلی وحشتناکی از اون دوران داشت، از برادرش داشت، تصمیم گرفت ببخشتش و رابطه‌اش رو دوباره با برادرش ادامه بده، دوباره درست کنن. اما خب فقط چند سال بعد جول دوباره به سمت مواد و الکل کشیده شد و همه چیز حتی سیاه‌تر از قبل شد تو زندگیش. تا بریم جلوتر برسیم به زمان دستگیریش، جول هنوز هم به شدت درگیر اعتیاد به مشروب مرتب کراک میکشه و چندین و چند بار تا اون لحظه به خاطر رانندگی در حالت مستی جریمه و دستگیر شده. الان هم که پاش به خاطر این تجاوزی که به اون دختر دانشجوی روسی کرده بود گیره. خیلی هم سریع اتهام تجاوز، آدمربایی و کتککاری و ضرب و شتم رو به اصطلاح بهش وارد میکنن و بازداشت میشه به این جرایم. حالا میخوام اینو
رو براتون تعریف کنم که چی میشه که شک میکنن ممکنه این آدم ارتباطی با پرونده بروک داشته باشه. جول رو برده بودن برای بازجویی دیگه و وسط بازجویی اون کارآگاهی که داشت از این آدم بازجویی میکرد یک شخصیت خیلی ریزبینی داشت و متوجه میشه شباهت‌هایی وجود داره تو جرایمی که این آدم قبلا انجام داده و کیس مفقودی بروک. شباهت‌هایی حتی بین پرونده سنگین و رسانه‌ای بروک و همین دختر روسی که بهش تجاوز شده. یکی از اصلی ترین شباهت‌ها میدونید چی بود؟ بروک و اون دختر از نظر ظاهری خیلی شبیه به هم بودن. شباهت بعدی این بودش که هر دوشون تقریباً به یه شکل دزدیده شده بودن. این کاراگاه با اداره پلیسی که داشت روی پرونده بروک کار میکرد تماس میگیره و ازشون میپرسه که ببینم شما تا حالا اسمی مثلا به اسم جول به گوشتون خورده تو پرونده بروک یا نه؟ اونا هم اینجوری بودن که نه ما هیچ مظنونی نداریم، ما گیر کردیم تو این پرونده. و وقتی که تحقیق میکنن خیلی زود متوجه میشن دقیقاً همون روزی که بروک رو بوده شده بود جول همراه با خانواده‌اش توی همون منطقه بودن. خب الان خانواده جول فهمیده بودن که این آدم دستگیر شده. همسرش روزی زنگ میزنه به دنا خواهر جول، میگه که اینجوریه دوباره برابر هزارم جول رو دستگیر کردن و ذهن دنا دقیقاً رفت همون سمتی که ذهن همه پلیس ها داشت میرفت. بعد از اینکه تماسش رو با روزی قطع میکنه برمیگرده و رو به شوهرش میگه من احساس میکنم برادرم تو مفقودی بروک هم دست داشته. فکر میکنی واقعا درسته؟ وای خدای من نمیتونم تصور کنم که برادرم همچین کاری کرده باشه. بعدها دنا به رسانه ها میگه که من همیشه حس میکردم برادر من فقط یک درد سرساز ساده نیست، فقط یک کسی که درگیر اعتیاده نیست، یک کسی که زنش رو کتک میزنه، یک کسی که رفتارهای خشونت آمیز نشون میده، یک کسی که تلاش داشته بارها به من تجاوز کنه و به زنهای دیگه هم تجاوز کرده بوده. من همیشه حس میکردم برادر من فراتر از اینها پاش رو میذاره، اما خب نمیتونستم ثابت کنم و یه جورایی هم میدونید توف سربالاست به قولی. طرف چی بگه؟ طرف بدون هیچ مدرکی بره به برادرش تهمت بزنه. ولی دنا میگه من همیشه یک حس بدی به برادرم داشتم، یه حسی که هیچ وقت براش مدرکی نداشتم و نمیتونستم اثباتش کنم، اما این حس همیشه درون من بود. عصر همون روزی که جول رو دستگیر کردن مجری اخبار توی تلویزیون گفت پلیس باور داره که بروک به قتل رسیده و مظنون هم برای قتلش پیدا کردن. خب این خبر خیلی ناراحت کننده بود، چون میدونید بعد از این همه مدت هنوز همه یک کم ته امیدی داشتن که شاید بروک یک جایی زندانی شده باشه و بتونیم زنده ببینیمش. از اون طرف هم جسد بروک رو نداشتن، ولی خب پلیس رسما اعلام کرده بود که بروک مرده. الان جول توی زندانه، منتظر تا دادگاهاش برای اون تجاوزی که به اون دختر دانشجو کرده شروع شه و تو همین خط زمانی که جول تو سلولشه تو زندانه پلیس با خیال راحت میتونه مدارکی بر علیهش جمع آوری کنه. مهمترین چیزی که میرن سراغش ماشین جول بود، همون ماشینی که روز حادثه هم سوارش بود و بعد از بررسی ماشینش همه چیز روشن شد. بله جول واقعا یک مینیون سبز تیره داشت، همون ماشینی که چندین و چند نفر جاهای مختلف دیده بودن گزارش داده بودن که با سرعت توی اون مناطق میچرخیده، رانندگی میکرده و الان این ماشین دست تیم جناییه. کل ماشینش رو از هم جدا میکنن، همه جاش رو تمیز میکنن، دقیق بررسی میکنن، نمونه برداری میکنن، نمونه ها رو میفرستن برای آزمایشگاه و بعد از ماه‌ها انتظار جواب آزمایش ها میرسه و همه چیز برای همه روشن میشه. ما الان توی بهار سال 2005 هستیم که دی ان ای بروک داخل ماشین جول پیدا شده. حتی موهای بلاندش توی یک کش مویی داخل یکی از کیف‌های جول بود. یعنی ببینید کش موی بروک رو حالت غنیمت و یادگاری نگه داشته بود. مدارکی توی ماشینش پیدا میکنن که نشون میده بروک مورد تجاوز قرار گرفته و خب الان دیگه هیچ شکی نیست که قاتل رو شناسایی کردن. اتهام هایی که به جول وارد میشه قتل عمد، آدمربایی درجه 1، تجاوز درجه 1 و سوء استفاده جنسی درجه 1 بودن. طبق قوانینی که اورگن اون زمان داشت سنگین ترین مجازات برای قتل عمد و حالا دیگه تمام جرم های دیگه ای که جول انجام داده، حکمی که این مرد میتونه بگیره حکم اعدامه. اما چون علیه جول توی نیومکسیکو هم یک پرونده باز بود، همون پرونده تجاوز به اون دختر دانشجوه، برای همین دادگاهاش زمان بر میشد و اول باید اون دادگاه ها رو میرفت و بعد به دادگاهاش راجع به بروک رسیدگی میکردن. برای همینم دادستان اومد و مردم گفتش که انتظار نداشته باشید که متهم رو تو همین روزهای آینده و یا حتی هفته‌های آینده توی دادگاه‌های اورگن ببینید.
میدونید یه حالتی که خواهشاً دست از سر ما بردارید، ما داریم همه چیز رو بررسی میکنیم ولی یه ذره صبر نیاز هست. خب الان جول 2 دادگاه پیش رو داره، یکیش به خاطر آدمربایی و تعرض به یک دختر دانشجو و دومیش هم به خاطر اینکه بروک رو به قتل رسونده. این 2 پرونده خیلی شبیه به همن و اما یک فرق اساسی و بزرگ دارن، اونم این که قربانی نیومکسیکو تونسته بود فرار کنه و زنده بمونه تا ماجرا رو گزارش بده، اما بروک هیچ وقت فرصت این کار رو پیدا نکرده. حالا اینجا رو داشته باشید، رفتارهای هرس درار جول میخواد شروع شه. برگه اتهامهایی که باهاش روبرو بود این آدم رو میدن دستش و فکر میکنید جول چی کار میکنه؟ ساعتها توی سلولش نشسته بود، این برگه دستش بود، داشت میخوند و با بقیه همسلولی‌هاش هر میخندیدن. یعنی به اتهام‌هایی که بهش وارد شده میخندید و داشت مسخره میکرد دیگه. این در حالیه که یک جامعه شب و روزشون رو از دست داده بودن به مدت چند ماه که بتونن یک دختر جوانی رو پیدا کنن. این در حالیه که خانواده بروک هنوزم که هنوز نمیتونن شب‌ها و روزها آسایش و آرامش رو حس کنن. از اون طرف همه چیز رو داره انکار میکنه، یعنی در حدی که میگه بروک کیه؟ من اصلا همچین زنی نمیشناسم، من اصلا ندیدمش. پلیس ها با خودشون میگن شاید اگر ما این آدم رو ذره احساساتی کنیم اعتراف کنه. برای همین اجازه میدن که مادرش بیاد ملاقاتش. مادرش هم میاد و خیلی مستقیم از جول میپرسه که جول تو واقعا بروک رو کشتی؟ جول یه ذره مکث میکنه، یه ذره سکوت میکنه، فکر میکنه به این سوال و بعد به مادرش یک جواب عجیبی میده. میگه که هیچ وقت نمیتونن بابت این کار منو بندازن زندان. ببینید خیلی این جواب عجیبه. نمیگه که نه من نکشتم، مکث میکنه، فکر میکنه و میگه کسی نمیتونه منو بابت این کار بندازه زندان. گرفتید پوینتو؟ تو حالت طبیعی وقتی یه کسی یه کاری رو نکرده باشه بلا استثنا میگه نه، یعنی جملهش رو با نه من این کار رو نکردم و اونا نمیتونن منو بندازن زندان ادامه میده. اما جول اون نه رو نگفت، یه حالت عذاب وجدان که نمیتونست به مادرش مستقیم دروغ بگه اما خب نمیخواست راستش هم بگه. یک مقدار دیگه باید بزنیم جلو، برسیم به جنوری سال 2007. نزدیک دادگاه‌های جوله و ادعا میکنه که من مشکلات روانی دارم، من نمیتونم برای محاکمه آماده باشم. دادگاه هم مجبور میشه که بررسی‌های روانی برای این آدم انجام بده و بعد از بررسی کردن روانش میگن که نه خیر، این آدم کاملا سالمه، کاملا قادر به حضور در دادگاه هست، بازی در نیار جانم. هدف جول از این کار این بود که بتونه دادگاه رو متقاعد کنه که من مثلا دیوونه‌ام، روانیم و به جای زندان باید برم آسایشگاه روانی. و این یعنی چی؟ یعنی این آدم میره آسایشگاه روانی و بعد از چند سال میتونه خیلی راحت بیاد بیرون. خب این خیلی خطرناکه دیگه. و همه همین نگرانی رو داشتن، از جمله خانواده بروک. مادر بروک میگه وقتی من این خبر رو شنیدم، خبر این که جول از نظر روانی سالمه و باید دادگاهاش رو شرکت کنه، پشت فرمون بودم، داشتم رانندگی میکردم و انقدر خوشحال شدم که زدم کنار و از شدت خوشحالی شروع کردم دور تا دور ماشین رقصیدن. میگه من بی نهایت خوشحال بودم از اینکه جول نتونسته از دادگاه ها فرار کنه، باید تو دادگاه ها حضور پیدا کنه، باید حکم بگیره و نمیتونه به جامعه برگرده. خب دادگاهاش به خاطر اون حمله‌ای که کرده بود به اون دانشجوی روسی توی نیومکسیکو شروع میشه. جول به خاطر دزدی که کرده بود و تجاوز به اون دانشجو 18 سال حکم میگیره. در نهایت هم توی دادگاهاش به این آدمربایی و تجاوز اعتراف میکنه به امید اینکه شاید ذره مثلا یک تخفیفی بهش بدن و میدونست اگر هی بخواد بگه نه و اینا فقط بازی رو بیشتر میکنه و ممکنه حکمای سنگین تری بگیره، چون مدارک بر علیهش خیلی زیاده، شاهد زنده وجود داره. پس به نفعشه که اعتراف کنه. اما حتی موقع صدور حکم هم این آدم بسیار بی‌تربیت و گستاخ بود و شروع میکنه به بی‌احترامی کردن، شروع میکنه به پرخاشگری نشون دادن. رو میکنه به قاضی میگه ببین من هیچ احترامی برای این دادگاه قائل نیستم، تو بی‌ادب ترین آدمی هستی که توی زندگیم دیدم و اگر نزدیک صورتم بودی تو صورتت تف مینداختم. فکر کن اینا رو به قاضی گفته. فکر کنم قاضی هم تو دلش گفته obviously اگه تو هم نزدیک من بودی و قانون دست و پامو نبسته بود یه دونه میزدم تو دهنت. پلیس بعد از دیدن اون رفتار جول توی دادگاه اولش به همه رسانه ها میگه که هر چقدر ما بیشتر چهره واقعی جول رو میبینیم، بیشتر و بیشتر انگیزه پیدا میکنیم
تمام تلاش و انرژیمون رو جمع میکنیم که بتونیم واقعیت رو پیدا کنیم. خب ببینید هنوز کار پلیس ها سخته، به خاطر اینکه جول اعتراف نکرده که بله من بروک رو کشتم. از اون طرف هم پلیس ها هیچ جسدی ندارن، یعنی یه جورایی احتمال اینکه جول توی دادگاه حاضر شه و به خاطر کافی نبودن مدارک بتونه فرار کنه هست. ولی وقتی پلیسا میدیدن که جول انقدر گستاخ و بی‌تربیت و پرروه، از این مجرم‌های واقعا حرص‌سرار بود. میگن که ما دیگه مطمئنیم این آدم یک بلای سر بروک برده. میگن مطمئنیم بروک رو برده و یه جا پنهان کرده و قسم میخورن که ما هر جوری شده حقیقت رو به هر قیمتی شده، حالا چه با آرامش چه با بپا کردن طوفان، بفهمیم و زیر زبون این آدم بکشیم بیرون. الان 5 ساله که از ناپدید شدن بروک گذشته. دادگاه جول برای اوایل سال 2010 تعیین شده و خب این آدم در آستانه حکم اعدام قرار داره. از اون طرف پلیس ها هم نتونستن جسد بروک رو پیدا کنن، پس یک معامله‌ای با این آدم انجام میدن. میگن که ببین ما میدونیم که تو بروک رو به قتل رسوندی، اگر که به ما بگی جسدش رو کجا گذاشتی ما هم ممکنه بتونیم حکم اعدام رو از روی تو برداریم و حالا یه چیز مثل حبس ابد بگیری و جونت رو بهت ببخشیم. جول قبول میکنه، اما انقدر توی چند ماه آینده بعد از این پیشنهادی که دادستانی بهش داده بازی در میاره، انقدر همه رو اذیت میکنه، حرف نمیزنه، پس و پیش حرف میزنه و واقعا همه رو عذاب میده که نمیدونید. یعنی ببینید این آدم چقدر کرمکیه، قبول کرده ها ولی همچنان به پلیس ها نمیگه جسد رو کجا گذاشته. اما خب چند باری که توی زندان یه سری کتک مفصل بقیه زندانی ها بهش زدن و همینطور این که حالا نمیدونم چه جوری، یعنی اتفاقی بود یا واقعا مخصوصا این کار رو حالا پلیس ها یا نیروهای نگهبانی و مسئولین زندان تو زندان انجام دادن، اینش مشخص نیست. ولی به هر حال داروهای ضد اضطرابش به دستش نرسید و حالش خیلی بد بود. دید که شرایط زندان خیلی واسش افتضاحه و تصمیم گرفت که اوضاع رو تغییر بده. ببینید جول تا اون لحظه محل جسد بروک رو مثل یک اسلحه علیه همه نگه داشته بود. هر وقت که یه چیزی می‌خواست گیرش بیاد میگفت فلان کارو برام بکنید منم میگم جسدش کجاست. اونا براش میکردن اما جول جسد رو نمیگفت. بالاخره این بار میشینه و خیلی حالت فاینال صحبت میکنه با پلیس ها. میگه من چند تا شرط دارم. اولین شرطش این بودش که اون 18 سال حکمی که مرتکب شده به خاطر اون تجاوزه و باید تو این زندان بگذرونه، میخواد تو یک زندان دیگه‌ای بگذرونه که نزدیک خانواده‌اش باشه و زندانش رو عوض کنن. دومین شرطش هم این بود که خب مجازات اعدام از پرونده‌ام 100% حذف شه. و خب همه قبول میکنن چون اصلا از اول برنامه همین بود که تو بگو جسد رو کجا گذاشتی، شاید اعدام رو ازت برداریم. اما جول این بار میگفت شاید و اینا نه، 100% باید به من قول بدید اعدام نمیدین بهم. anyway بعد از سالها بازی در آوردن، بعد از سالها که خانواده بروک حال بدی دارن، میدونن بچه‌شون مرده اما جسدش رو نمیدونن کجاست، جول قبول میکنه که به همه بگه. برای همین پوسترهای ناپدید شدن بروک رو که بیشتر از 5 سال بود همه جا زده شده بود کم کم از سطح شهر برمی‌دارن. دلیل نگه داشتن این پوسترها برای این بود که خب ممکنه یه نفر زودتر از زمانی که جول میخواد اعتراف کنه و یا زودتر از نیروهای پلیس جسد رو یه جا پیدا کنه و مردم فراموش نکنن که ما باید دنبال جسد یک دختر جوان بگردیم. هنوز جول بالاخره لوکیشن رو به پلیس ها میده. میرن کنار یک جاده متروکه حدود 12 مایل غربتر از جایی که بروک رو بوده شده بود و جسدش رو پیدا میکنن. جول بدن بروک رو توی یک زمین خصوصی، زمین شخصی یک نفر قایم کرده بود زیر یک درخت. خب جسد که به شدت پوسیده بود و اصلا از طریق چهره قابل شناسایی نبود، ولی با سوابق دندون پزشکی و همینطور تایید مادرش تونستن بفهمن که بله 100% جسد متعلق به بروکه. حالا مادرش چجوری میتونه تایید کنه که بله این جسد دخترمه؟ یه ساعت نقره‌ای دست بروک بود که روز کریسمس مادرش بهش هدیه داده بود و در واقع این آخرین هدیه‌ای بود که مادرش به بروک داده بود. خب معلومه که یادش بود و اون ساعت تقریبا سالم مونده بود و از این طریق مادرش شناساییش میکنه. بعد بچه‌ها اینجا رو داشته باشید، خانواده بروک بسیار بسیار آدم‌ها و خانواده محترمی بودن. همیشه با قدرت و وقار با بقیه رفتار میکردن، با رسانه‌ها حرف میزدن، تمام مدت قدردان نیروهای پلیس و مردم بودن و این در حالیه که خودشون کاملا نابود شدن از نظر منتالی. بعد اینجا رو داشته باشید حتی از جول هم قدردانی میکنن.
از قاتل بچه‌شون تشکر میکنن که مرسی جای جسد دخترمون رو بهمون گفتی. فکر میکنم من حالاها تو زندگیم نمیتونم به این درجه از شعور و نمیدونم گذشت بخشش دل بزرگ برسم. توی مصاحبه مادر بروک میگه که خوشحالیم که جسد دخترم پیدا شده، عدالت اجرا شده و قاتلش دیگه هیچ شانسی برای آزادی نداره. اما حالا جول چجوری بروک رو دزدید و به قتل رسوند؟ خب بالاخره مجبور میشه به همه چیز اعتراف کنه دیگه. میگه که اون روز با ماشینم داشتم همون اطراف میچرخیدم که یک زن جوون پیدا کنم. میگه قبل از بروک تلاش کرده بودم 2 دانشجوی دیگر رو بدزدم. این 2 دانشجو کیا بودن؟ همونایی که قبلا به پلیس شهادت دادن که بله یک نفر با یک ون سبزی مزاحم ما شد. این رو هم در پرانتز بگم تو پرونده اونا هم اتهام میگیره ها، یعنی به خاطر همون مزاحمت و اقدام برای رو بودنشون بهش حکم میدن. خب اونا رو نمیتونه بدزده دیگه. بعد از کنار بروک رد میشه. میگه بروک رو دیدم تنها وایساده داره تو محوطه کار میکنه و در حالی که میخواستم برگردم خونه نقشم رو عوض کردم. جلوی بروک خودم رو به عنوان راننده تحویل بار جا زدم. بهش گفتم که من یه سری بار دارم، باید مثلا اینجا خالی کنم و وقتی که بروک نزدیک ون شد تا بهتر صدای من رو بشنوه و متوجه شه که چی دارم بهش میگم، چاقومو درآوردم، تهدیدش کردم و به زور کشوندمش داخل ون. به سرعت داخل ون با یک نوار چسب دست و پا و دهنش رو بستم و بهش تجاوز کردم. جول بروک رو میبره به یک جنگلی. همونجا تو اون جنگل زنده نگهش میداره. شب رو کنارش میگذرونه. این در حالیه که بروک هنوز زنده است. بارها و بارها تا صبح بهش تجاوز میکنه و در نهایت با ضربه های مرگبار زندگیش رو تموم میکنه. و به اینجای پرونده که رسیدم فقط و فقط داشتم به یه چیز فکر میکردم. اونم این که بروک بیچاره تا فردا صبحش که زنده بوده چقدر امید داشته. همچنان امید داشته که شاید بقیه که دنبال من بتونن من رو پیدا کنن، یا اینکه شاید وقتی تا الان این مرد روانی جانی من رو نکشته از اینجا به بعد هم دلش به رحم بیاد و من رو آزاد کنه برم. جول ادعا میکنه که من اصلا نمیخواستم بروک رو بکشم، فقط میخواستم بهش تجاوز کنم و بعد رهاش کنم بره. اما انقدر بروک مقاومت کرد، انقدر مبارزه میکرد، انقدر از خودش تلاش داشت دفاع کنه و فرار کنه که من در نهایت مجبور شدم بکشمش. این زن یک قدرت و شجاعت بیش از حدی داشت. برای من خیلی غیر منتظره بود و دیدم هیچ راهی ندارم جز این که بکشمش. در واقع میگه یک لحظه من رو به مرز جنون کشوند. بعد از اینکه بروک رو به قتل رسوند، جسدش رو یه جوری قایم کرد یه جایی که مطمئن باشه هیچ وقت هیچ کس نمیتونه جسد رو پیدا کنه مگر اینکه خودش بگه. و واقعا هم همین بود. واقعا هم جایی که جسد بروک رو پنهان کرده بود منطقه‌ای بود که بارها و بارها آدما گشته بودن. بعد اون منطقه یک منطقه خیلی سرسبز و آروم بود و مردم اون منطقه برگاشون ریخته بود، باور نمی‌کردن که همچین جنایتی تو این منطقه اتفاق افتاده. اینجوری بودن که ما باورمون نمیشه تو مثلا حیاط بغلی ما یک جسد پنهان شده بوده. توی یک مصاحبه‌ای که داشتم نگاه می‌کردم یکی از اهالی میگه که اینجا یک منطقه واقعا خوب و آرومه. اصلاً چیزهای بد توی این منطقه اتفاق نمیفته. خیلی وحشتناکه که فکر کنی یک نفر اون طرفتر اومده یک زنی رو جسدش رو قایم کرده. صاحب یک فروشگاهی که فقط 3 مایل فاصله داشت با محل جنایت هم همین حرف رو میزنه. میگه که من نمیتونم باور کنم این اتفاق فقط چند مایل اون طرفتر از محل زندگی من، خونه من، محل کار من افتاده. نکته واقعا عجیب توی این پرونده اینه که بارها و بارها آدم‌ها، پلیس‌ها، تیم‌های مختلف اون اطراف رو، اون محدوده رو گشته بودن. ولی خب دیگه اونقدر داخل نرفته بودن چون ملک شخصی یک نفر بود و از یک جاده متروکه‌ای رد می‌شد، همچین حالتی. ولی به هر حال بارها اون اطراف رو گشته بودن و هیچ کسی چیز مشکوکی ندیده بود. و این به ما نشون میده واقعا اگر یک نفر بخواد یک چیزی رو واقعی از ته دل قایم کنه هیچ کس نمیتونه پیداش کنه. کاری که جول انجام داد و خودش هم اعتراف کرد. گفت من جسد رو جوری پنهان کردم که هیچ کس نتونه پیداش کنه تا زمانی که خودم به بقیه بگم. جول هیچ وقت نه عذرخواهی کرد، نه حتی نشونه ای از پشیمونی جلوی خانواده قربانی، جلوی دادگاه، جلوی آدم‌ها، جلوی رسانه‌ها نشون داد. در نهایت هم طبق قول و قراری که دیگه با دادستانی گذاشته بود به جای حکم اعدام بهش
بهش حبس ابد بدون امکان آزادی مشروط رو دادن. خواهرش دنا میگه از همون لحظه‌ای که احتمال ارتباط جول با این پرونده مطرح شد، ما به عنوان خانواده‌اش در کنار مردم و خانواده مقتول وایسادیم. ما جول رو دوست داریم، اما اول از همه پاسخگوی خدا هستیم و خودمون رو موظف کردیم که برای روشن شدن حقیقت و جزئیات ماجرا در دسترس باشیم. اولین دعای ما موقع دستگیری جول این بود: خدایا اگر جول مسئول این اتفاقات، بذار حقیقت رو بگه و بروک پیدا شه. در ادامه دنا میگه وقتی که ما فهمیدیم جول اعتراف کرده که واقعا بروک رو به قتل رسونده و جای جسدش رو گفت، از شدت خوشحالی اشک ریختیم. احساساتمون شیرین و تلخ بود. خوشحال بودیم از اینکه بالاخره جای جسد این دختر رو به خانواده‌اش دارن میگن. این خانواده میتونن بعد از این همه سال ناراحتی حداقل یک مراسم خاکسپاری برای دخترشون داشته باشن. و خب از طرفی هم ناراحتیم به خاطر اینکه یکی از اعضای خانواده‌مون چنین قتلی مرتکب شده. بخش عجیب دیگه توی این پرونده این بود: با وجود اینکه FBI نتونسته ثابت کنه که جول به قتل‌های دیگه 100% ربط داره، اما باور دارن که جول ممکنه یک قاتل سریالی باشه. 3 قربانی دیگه توی اورگن وجود دارن که شناسایی شدن و خب این احتمال داده میشه که جول بهشون تجاوز کرده باشه و بعد به قتل رسونده باشه. اما متاسفانه مدارک کافی وجود نداره تا بتونن این قتل ها رو به جول ربط بدن. ولی خب بازه زمانی، لوکیشن و رفتاری که جول از خودش نشون داده و همینطور الگوی قتل ها خیلی شبیه به مدلیه که جول بروک رو به قتل رسوند. دادستانی که این پرونده رو دست گرفته بود یک حرفی میزنه، میگه من فقط یک نفر دیگر رو دیده بودم که مثل جول رفتار میکرد. یک قاتل دیگه که وقتی بهش نگاه میکردم مو به تنم سیخ میشد. قاتلی که کاملا شرارت خالص داره، از نگاهش از رفتارش میباره. و اون قاتل کسی نبود جز قاتل زنجیره‌ای معروف ریچارد ریمراز. ریچارد ریمراز هم جزو قاتل‌هاییه که ما هنوز تو این چنل کاور نکردیم و برای من زیاد کامنت گذاشتید که برو سراغ پروندهش. نمیدونم، شاید روزگاری بریم، اما مثل روال همیشگی بیایید چند لحظه راجع به مقتول امروز صحبت کنیم. بروک دختری 19 ساله پر از زندگی، آرزو و مهربونی توی یک چشم به هم زدن قربانی تاریکی شد. از کودکی که با سختی یاد گرفت حرف بزنه تا جوونی پر انرژیش که عاشق ورزش، خانواده و کمک به بقیه بود، مسیرش پر از امید بود. رویاش این بود که زندگی آدما رو بهتر کنه، اعتماد به نفس رو به کسایی که مشکل گفتار دارن برگردونه و دنیایی پر از صداهای روشن بسازه. اما توی یک صبح تابستونی همه چیز تغییر کرد. در عرض چند ثانیه از دختری که داشت چراغ‌های محوطه رو تمیز می‌کرد و می‌شست و منتظر نهار با خواهرش بود، تبدیل شد به قربانی یک کابوس وحشتناک تو کل شهر. یادش زنده و گرامی. رفقای جان، هر ویدیویی که براتون میسازم کلی زمان و انرژی میبره و زحمت زیادی پاش کشیده میشه. پس اگر دوستش داشتید با لایک کردن، با سابسکرایب کردن چنل، با اشتراک گذاشتنش با بقیه دوستاتون، کامنت و یا حتی اد کردنش توی قسمت پلیلیست یوتیوبتون میتونید به این چنل کمک کنید که جمعمون بزرگتر شه، ویدیوها بیشتر ویو بخوره و خب منم انرژی بیشتری دارم تا براتون ویدیو بسازم. ممنونم از همه حمایت. امروز انقدر گاسیپ براتون دارم که نمیدونم از کجا شروع کنم. اول چند تا نکته راجع به پرونده بهتون بگم. در طی پرونده من یه جا اشاره کردم که خانواده بروک بسیار خانواده محترمی بودن. حالا بیشتر میخوام اینو بهتون بگم. مثلا اینکه پدر بروک بعد از مراسم خاکسپاری دخترش از تمام اهالی شهر مجدد تشکر کرد بابت اینکه زحمت کشیدن، وقت گذاشتن، انرژی گذاشتن و در تلاش بودن که جسد بروک رو پیدا کنن، هرچند در انتها مردم نتونستن پیدا کنن. اما این همکاریشون توی جستجو خیلی برای خانواده بروک ارزشمند بود. پدر بروک میگه من دیدم که مردم با جون و دل 5 سال تمام از بروک حرف میزدن، یادش رو زنده نگه داشته بودن، نمیذاشتن که بقیه جامعه فراموش کنه که هنوز بروک پیدا نشده، حتی اگر مرده هنوز جسدش پیدا نشده. درسته که این پرونده حل شده و بسته شده، جسد بروک پیدا شد، قاتلش افتاده زندان و هرگز نمیتونه به جامعه برگرده، اما هنوز هم داستان روی این شهر سنگینی میکنه. یه حس بدی به مردم دست میده هر بار که راجع به داستان بروک فکر میکنن. اون داوطلب هایی که دنبال پیدا کردن جسد بروک بودن، هر بار که راجع به داستان این دختر صحبت میکنن چشماشون خیس میشه، اشکی میشه. همونطوری که اشاره کردم جامعهشون یک جامعه واقعا آروم بود.
اصلا انتظار اینو نداشتن که همچین قتلی اونجا اتفاق بیفته و اونم کاملا رندم. یعنی اگر توی اون ساعت بروک اونجا نبود، مثلا یه چند دقیقه زودتر رفته بود یکی لوکیشن دیگه ای، یا خواهرش هم پیشش وایساده بود، یا هر احتمال دیگه ای، شاید تا الان بروک زنده بود. بروک جزو قربانی هایی بود که قاتلش کاملا اتفاقی و یهویی انتخابش کرد. خب حالا بذارید گاسیپ ها رو براتون بگم. یعنی انقدر این چند روز اخیر اتفاقای مختلف افتاد، همه رو تو ذهنم نگه داشته بودم بیام فقط واسه شما آخر کیس تعریف کنم. خب اولین اتفاق که چند شب پیش افتاد و خیلی برام ناراحت کننده بود، بذارید براتون تعریف کنم. من یک مادر گناهکارم. خب از اونجایی که من همیشه توی زندگیم پر از مشغله‌ام و وقت این رو خیلی اوقات ندارم که روزی 3-4 بار پتم رو ببرم و تو محیط بیرون بگردونم تا جیش و پیپیش رو بکنه، رفقایی که خیلی قدیمی تر از اینستاگرام با من بودن یادشونه که من خب قبل از چارلی یه گریت دین داشتم اسمش سزار بود، یه تریر اداپت کرده بودم اسمش بیلی بود و 4-5 تا هم گربه داشتیم. و خب واقعا اینجوری نبودش که من بتونم اینا رو روزی چند بار ببرم بیرون. البته اون موقع خونه‌ای که من توش زندگی می‌کردم یه خونه ویلایی خیلی بزرگ بود و خب یک حیاط خیلی بزرگی داشت. ولی خب الان خیلی وقته که من دیگه توی آپارتمان زندگی می‌کنم و از اونجایی هم که کلاً برجای بلند و دوست دارم، حیاط شخصی ندارم. مثلا بالکن دارم ولی خب پت که نمیتونه تو بالکن جیشو پیپی کنه. حالا من نمیپسندم، الان که دارم فکر میکنم چند تا از دوستام هستن که مثلا سگشون تو بالکن جیشو پیپی میکنه. برای همین همیشه خونه ای رو انتخاب کردم که انقدر تعداد خوابها و دستشویی حمومش زیاد باشه که من بتونم فقط یک دستشویی حموم رو در اختیار چارلی بذارم. خب حالا خونه قبلیم چطوری بود؟ در دستشویی که مخصوص چارلی بود همیشه باز بود برای اینکه خب این بچه راحت بتونه هر وقت میخواد بره جیش کنه پیپی کنه و بیاد. بعد چارلی یه وقتا بابت حتی هیجان‌های کوچیکش هم میرفت یه کوچولو جیش میکرد تو اون دستشوییه. بعد من تو اون خونم سرونت داشتم ولی خب سرونت که تمام مدت تو خونه آدم نیستش که میاد مثلا یه سری کارا رو میکنه و میره. و بعد مثلا دم غذا چارلی هیجان زده میشد از هیجان این که من میخوام نهار یا شام بخورم، بودو میرفت یه چوس قطره تو دستشویی شیش میکرد بعد میومد. درسته چند تا قطره کوچیک بود ولی خب بازم بوی جیش تو خونه را میافتاد دیگه. و من حالتی بودم که ای بودو من میرفتم دستشویی رو تمیز میکردم. بعد تو این خونه جدید که اومدم تصمیم گرفتم دیگه در دستشوییش رو مدام باز نذارم، چون من خیلی هم روی بو حساسم. یکی از دلایلش هم فکر می‌کنم میگرنم باشه. از اون طرف هم ذره نگران بودم که خب این بچه هر وقت که بخواد بتونه بره جیش بکنه یا حالا اگه پیپی داره. از طرف دیگه هم قد چارلی اونقدر بلند نیست که بتونه دستگیره رو فشار بده. مثلا سزار یه سگی بود که وقتی رو پاهاش وای میساد قدش از من بلندتر بود و خب خیلی راحت میتونستم بهش یاد بدم که با دستش دستگیره در رو باز کنه. سزار انقدر قدش بلند بود که از رو کابینت آشپزخونه هم میتونست چیز میزا رو برداره. ولی چارلی کوچولو موچولوه. خب چیکار کردم؟ کلی هزینه کردم و یک دری سفارش دادم برای دستشوییش که سنسور مخصوصی داره و وقتی چارلی میره دست میکشه جلوش این در باز میشه. حالا همه اینا رو داشته باشید من چند روز پیش یک میتینگی داشتم که خیلی هم طولانی بود و خب یک چند ساعتی خونه نبودم. از اون طرف میتینگ ما بیشتر طول کشید، یعنی 2-3 ساعت طولانی تر از چیزی شد که به ما گفته بودن سر این ساعت مثلا میتینگ رو تموم میکنیم. و خب نرمال دیگه، خیلی وقتا همچین چیزی پیش میاد، میتینگ دیر شروع میشه دیر تموم میشه. ولی همین باعث شد که من چند ساعت دیر برسم خونه. ولی فقط این نبود که من به یک ترافیک بسیار بسیار افتضاح و سنگین خوردم. و خب اون روزم با وسیله شخصی خودم رفته بودم بیرون. یه ترافیک خیلی سنگینی به وجود اومده بود به خاطر اینکه یک بخش یک تصادفی شده بود. نمیدونم یه اتوبوسی بود چپ کرده بود یا آتیش گرفته بود. خسارت جانی به کسی وارد نشده بود ولی خب گن زده بود به جاده. حالا اینم بماند که خودم داشتم از جیش میترکیدم. بعد من کلا تحملم تو نگه داشتن جیش خیلی بالاست. ببینید دیگه چقدر من جیش داشتم که من با این تحمل بالا داشتم میترکیدم. خلاصه طول کشیدن میتینگه و از این ورم به همچین ترافیکی خوردن اصلا یه روز بسیار خسته کننده بود برای من.
و باعث شد که من چند ساعت دیرتر از اون چیزی که برنامه ریخته بودم برسم خونه. حتی غذای این بچه‌ها هم باید 3-4 ساعت پیش میدادم و خب دیر شده بود دیگه، غذاش هم نداده بودم. بعد تمام مدت که تو راه خونه بودم تو ترافیک داشتم به این فکر می‌کردم که وای نکنه این بچه گشنگی بالا بیاره، چون بعضی وقتا پیش میاد وقتی حیونا زیاد از حد گشنه بمونن یه حالت مثل زرداب بالا میارن. و خب منم همه خونم سفیده، فرشام سفیده، مبلمانم سفیده. ای با خودم میگفتم بب نداره دیگه، فدای سرش دیگه، حالا فوقش بالا آورده پیش میاد. اینم در پرانتز بگم ممکنه برای سریاتون سوال پیش بیاد که چرا براش از این ظرف اتوماتا نمیگیرم، از اینا که مثلا سر 1 ساعتی خودش غذا میریزه. دلیل اصلیش هم اینه که من یک بار گرفتم یک عالمه سرچ کردم از توی ظرفای حالا خیلی برندهای خوب و نمیدونم چند صد دلاری و اینا، با یک وسواس خاصی که بهترین چیزو برای آقا بخرم خریدم و چارلی ازش میترسید. وقتی که اونجوری غذا ازش میاد میترسه. نمیدونمم چرا، واقعا چی تو مغز کوچولوش میگذره که از این مدل ظرف غذا میترسه. بعد با استرس غذاشو میخورد و خب من مجبور شدم اینو ریترن بدم، چون میدونی آدم چیزی میگیره که پتش راحت باشه و آرامش داشته باشه، نه اینکه بخواد از اون ظرف بترسه. خلاصه با خودم دستی براش غذا بریزم. اینم از این. من رسیدم خونه و به محض اینکه از یه بخشی از خونه رد شدم و رسیدم مثلا به قسمتی که اتاق چارلی و دستشویشه، دیدم بوی جیش میاد. بعد رفتم دم اتاقش. بعد اصلا چارلی همیشه وقتی من از بیرون میام عروسکشو میگیره دهنش ذوق میکنه، از این ور خونه به اون ور خونه میدوه، اصلا نمیدونه انگار مثلا 100 روز منو ندیده. بعد اون روز که من رسیدم خونه دیدم که استرس داره، عروسکه رو گرفته دهنش، ولی یه جوری حالتاشو میشناسم دیگه، دیدم ترسیده. اول فکر کردم بالا آورده، چون وقتایی که حالا مثلا به هر دلیلی بالا میاره خودش خیلی معذب میشه. بعد که بوی جیشو فهمیدم و رفتم جلوتر، دیدم کنار در دستشویی شیش کرده و خیلی برام عجیب بود که چرا این بچه کنار در دستشویی شیش کرده، خب چرا نرفته داخل. بعد اونجا متوجه شدم سنسور این اپلیکیشن این دره کار نکرده، یعنی در آدم باید خودش دستی باز کنه و وقتی دست میکشیدیم باز نمیشد. دلیلش هم این بود که اپلیکیشنش آپدیت داده بود و خب چسخل شده بود. نگو این بچه رفته هی دست کشیده جیش داشته، از صبحش جیششو نگه داشته، هر کاری کرده، این در باز نشده. بعد قشنگ معلوم بود که تازه جیش کرده. بعد باز پادری من جلوی در دستشویش گذاشتم، روی اون پادری جیش کرده بود، یعنی اونجوری نبود که حتی مثلا وسط اتاق جیش کنه. انقدر من عذاب وجدان گرفتم که نمیدونی دیگه. انقدر بوسش کردم، انقدر قربون صدقش رفتم، گفتم اشکال نداره. تمام مدت که این پادریا و اینا رو من داشتم ترتمیز میکردم ناراحت بود، قشنگ ابروش یه حالت ناراحتی بود. بعد اینم در نظر بگیرید چارلی خیلی بچه گلیه، نه که چون سگمه ازش تعریف کنم و مثلا سزار بسیار شیطون بود، بیلی بسیار شیطون بود. سزار خیلی دردسرساز بود. البته من یه نظری دارم، میگم ما پت خوب و پت بد نداریم. مادر و پدر اون پت ها هستن که یا خوب تربیت نمیکنن پتشون رو و یا اهمیتی نمیدن که اون پت هم بی تربیت میشه. و خب من هم موقعی که سزار و بیلی و حالا بقیه گربه ها رو داشتیم تجربه امروزم رو نداشتم، تو بیان سنم خیلی کمتر بود، اکسپریانس هم انقدر زیاد نبود. الان خب سر چارلی خیلی مطالعه کردم، تجربه‌ام بیشتر شده. ولی حالا anyway چارلی خیلی پسر گلیه، یه دیسیپلین خاصی داره، میدونید با اسباب بازیاش بازی میکنه. بعد اسباب بازیاشو هر موقع بهش بگم یاد گرفته، میبره میندازه توی یه بسکتی داره مخصوص تویز. یه مثلا حالتیه که اصلا چیزی رو توی خونه خراب نمیکنه. یعنی ببینید من اصلا نگران این نیستم که یک وسیله‌ای توی خونه باشه که چارلی ناراحت شه و ممکنه بره اون وسیله رو خراب کنه، گاز کنه. اصلا بچه خرابکاری نیست بخوام اینجوری بگم. اسباب بازیاشو چرا؟ اسباب بازیاشو بعضی وقتا هرسش میگیره تیکه تیکه میکنه، ولی خب من هیچ وقت دعواش نمیکنم، چون اسباب بازیو گرفتم که هر کاری دوست داره باش بکنه. و اینکه به نظر من اگر که سگ نتونه اسباب بازی خودش رو خراب کنه، پس دیگه رو چی شیطونی کنه؟ خب میاد رو لوازم خونه دیگه. ولی آره اصلا با لوازم خونه اینجوری نیست و خودش خیلی بهش برخورده بود. اصلا تو شخصیت خودش نمیدید که وای من جیش کردم روی پادری. و واقعا هم تقصیر من نبود، چون من نمیدونستم میتینگم انقدر طولانی میشه، من نمیدونستم انقدر میخوام به ترافیک بخورم. از اون طرف مثلا نمیدونستم این در خراب شده لامصب. یعنی من اصلا انقدر هزینه کردم که وقتایی هم که اینجوری من یه چیزی میشه که دیر برسم این بچه راحت باشه. ولی دیدید بعضی روزا همه چیز دست به دست هم میده که روز شما افتضاح بشه. از اون روزا بود. حالا اینم بماند که با اون همه خستگی باید جیشه اونا رو جمع میکردم. ولی آره اون روز خیلی عذاب وجدان داشتم دیگه. انقدر بوسش کردم، بغلش کردم، بهش گفتم اشکال نداره مامان پیش میاد، منم تو جام جیش میکنم.
و با یه حالت جاجی هم نگاه میکرد که واقعا مثلا تو هم تو جا جیش میکنی خرس گنده. دیگه کلی براش تعریف کردم. آخه دقیقاً همین چند هفته پیش آخرین سری که من پریود شدم انقدر خونریزی من شدید بود که خب من پس دادم. یعنی وقتی رسیدم خونه تمام لباس زیرم و شلوارم خونی بود. بعد موقعی که داشتم خودم رو تمیز میکردم و لباسمو عوض میکردم چالی خیلی داشت با نگرانی نگاه میکرد که چی شده، تو چرا انقدر خون اومده ازت؟ چون قشنگ دوران پریود منو میفهمه و میدونه. یکی دو روز اولی هم که پریود میشم همش چسبیده بهم. بعد دیگه بهشون رو گفتم مامانم یادته منم چند هفته پیش جیش کردم تو جام خونی شده بودم، پیش میاد واسه همه. دیگه خلاص انقدر باش بازی کردم خودش یادش رفت. ولی آره خیلی عذاب وجدان داشتم دیگه. حالا داستان بعدی که میخوام براتون تعریف کنم، یکی از رفقا به من زنگ زد گفتش که مثلا فلان روز فلان تاریخ، این موضوع مال چند هفته پیشه ها این زنگی که زده، من فلان روز فلان تاریخ دیجیه برنامه دارم و خب مثلا اون کلابی که میخوام برم پلی کنم اگر بیای حال میده و اینا. منم بهش گفتم باشه اوکی، چون میدونستم که خب مثلا این 6 و 7 نهایت 8 میره اونجا شروع میکنه پلی کردن. بهش گفتم اوکی اگر اون روز خیلی کارام و برنامه هام سنگین نباشه حتما میام. 2 روز قبل از روزی که پلی داشت به من زنگ زد که کانفرم کنه. خلاصه آدرس رو داد و اینا. بهش گفتم که خب ساعت چند من مثلا 7 8 خوبه اونجا باشم؟ گفت نه من تازه 11 میرم پلی کنم. و من همونطوری که پشت تلفن بودم گفتم 11 تازه میری پلی کنی؟ مرد حسابی من ساعت 10 تو تختم. بعد اول فکر من دارم شوخی میکنم. گفتم نه جدی دارم میگم، من ساعت 10 10 و نیم دیگه اینجوری خزیدم رفتم تو تخت. بابا نمیکشم، من ساعت 5 6 صبح پا میشم هر روز. یا یه سرم تو پرونده های جناییه، یا سرم تو طراحی سایته، یا میتینگ دارم، یا دارم یه سری مقاله ترجمه میکنم. یعنی همش من دارم از این مغزه کار میکشم تا موقعی که میخوام بخوابم. باورتون نمیشه یه وقتا تنها تفریح من مثلا میشه غذا خوردنم. و بهش گفتم تو داری به من میگی ساعت 11 تازه پاشم بیام اونجا؟ یه دونه ریل تو اینستاگرام بود، یکی زنگ میزد به اون یکی که دعوتش کنه، حالا خیلی ترند شده نمیدونم دیدین یا نه. بعد این یکی به اون یکی میگه مثلا ساعت 8 9 پیش ما باش، 8 9 میایم دنبالت بزنیم بیرون از خونه. بعد یارو پشت خط میگفت پی ام، یعنی 8 شب. منم با این دوستم اینجوری بودم میگفتم 11 شب تو تازه پلی میکنی؟ بعد اون میگفت آره دیگه. من گفتم دوباره 11 شب مطمئن یعنی تو تازه 11 میری پلی کنی؟ خلاص دیگه نرفتم دیگه، چون من دقیقاً همون شب ساعت 10 10 رفتم تو تخت. بعدش با خودم فکر می‌کردم چقدر از اون دورانی که من تا ساعت 4 5 صبح تو کلابا اینجوری عین سنجد و چوسفیل بالا پای میپریدم و میترکوندم واقعا گذشته. یعنی اصلا آدم انگار سی رو که رد میکنه اصلا لایف استایلش تغییر میکنه. حالا برای من که اینجوری بوده. حالا من نمیدونم مثلا چند تاتون فستیوالای مثل تومارولند و اینا رو رفتید، فستیوال‌های خیلی بزرگ. خب شما یا همونجا توی سری از کمپ ها و اینا میرید یا هتل میگیرید اون اطراف. ولی خب هتل هم بگیرید باز دوباره اونجوری نیست که برید یه سر به فستیوال بزنید بعد برید هتل. ورودتون تو فستیوال با خودتونه، بیرون اومدنتون با خدا. یهو به خودتون میای میبینید 24 ساعته که نخوابیدین، 24 ساعته که دارین مشروب میخورین. حالا مثلا بعضیا که دوست دارن دراگی هم مصرف کنن 24 ساعت نان استاپ دارین میرقصین. بعد من همچین تجربه هایی رو داشتم. بعد الان اینجوری شدم الان ساعت 10 شب من کرکرهای مغزم میاد پایین. اتفاق بعدی که می‌خواستم واسهتون تعریف کنم چند روز پیشه که چارلی رو بردم بیرون. وای انقدر خندیدم که نمیدونید. من چارلی رو بردم بیرون را ببرم. بعد خب این مجتمعی که من هستم به اصطلاح خیلی بزرگه. یعنی نمیدونم یه حالت مثلا شاید شهرک مانند بشه بهش گفت. خب چند تا بچه داشتن اونور واسه خودشون بازی می‌کردن. مثلا بچه‌های بین فکر می‌کنم 7 8 سال تا 10 11 ساله. یه پسر بچه دوید اومد پیش من، فکر کنم با خواهرش هم بود. یه دختر بچه کوچیک‌ترم کنارش بود، دست همو گرفته بودن. و گفتش که میشه مثلا پتش کنم و اینا چارلی رو. گفتم که آره چارلی مثلا خیلی فرندلیه، خیلی هم بچه‌ها رو دوست داره. اسمشو پرسید و گفتم اسمش چارلیه، اسم تو چیه؟ و یه ذره خیلی کوتاه با هم گپ زدیم. بعد بچه همجوری چارلی رو ناز میکرد، گفت چقدر پوستش نرمه مثل ابریشم میمونه، چقدر لطیفه. و من اومدم بهش بگم مرسی ممنون. یهو شروع کرد خاطرات خانوادگیشو واسه من همه رو تعریف کردن. شروع کرد که آره ببین ما هم خیلی سگ دوست داریم، من خیلی دوست دارم سگ داشته باشم. یه بارم سگ آوردیم تو خونمون ولی مامانم حساس بود، دوست نداشت سگ باشه، مجبور شدیم بدیمش بره. بعد میدونی ما وقت
می‌کردیم از این سگ خوب نگهداری کنیم. بعد سگ یه وقتایی گشنه میموند، بعد اینجوری میشد، بعد اونجوری میشد. میدونید داشت خاطراتی رو تعریف می‌کرد که احساس کردم خیلی پرسوناله. احساس می‌کنم از این خاطراتی بود که اگه مامانش کنارش وایساده بود یه لبخند به من میزد، بعد میگفت خفه شو بچه، این حرفا رو نزن. بعد باورتون نمیشه انقدر اینا رو داشت تون میگفت، من اینجوری بودم که آها اصلا مغزم نمیتونست پروسس کنه که چه جوابی من الان باید بدم. بعد گفت آره مامان بابام با هم دعواشون شد، در حدی که مامانم داد زد، بابام چند ساعت از خونه رفت بیرون. وای اصلا چیزایی که خیلی شخصی بود. بعد اینا رو گفت، من تا اومدم در حد 1-2 ثانیه که ببینم من چه جوابی باید به این بچه بدم. گفت اوکی مرسی، روز خوبی داشته باشی، خداحافظ، رفت. من همینجوری که قلاده چالی دستم بود فقط داشتم با تعجب نگاه می‌کردم که چی شد. الان اومد تمام مسائل و مشکلات شخصی خانوادگیشو این بچه واسه من تعریف کرد و رفت. خیلی جالبه، بچه‌ها خیلی دنیای جالبی دارن واقعا. خیلی کیوت بود. داستان خنده‌دار بعدی که تو این چند روز پیش اومد، با یکی از دوستان بیرون بودیم و دم یه رستوران ایرانی داشتیم رد می‌شدیم. من شنیده بودم که همیشه غذاهای این رستوران خیلی خوشمزه است. بعد ما هم گشنمون بود، می‌خواستیم نهار بخوریم دیگه. گفتم بریم اونجا این رستوران غذا بخوریم. گفت آره بریم. بعد صاحب این رستوران یک خانم و آقایی بودن که ایرانی بودن و قشنگ فارسی حرف می‌زدن و ما نشستیم تو رستوران، منیو رو آورد و من اصلاً حواسم نبود که الان ما توی یک رستوران ایرانی نشستیم. منیو رو گرفتم جلوم، شروع کردم مسخره بازی با دوستم صحبت کردم. بعد بلند صدا تو ببر دختر. گفتم خب این غذا که انوگوه، من نمیدونم مثلا فلان غذا رو دوست ندارم. بعد دیدم دوستم یه ذره قیافه‌شو چیز کرد. من اونجا دوزاریم نیافتاد، نفهمیدم واسه چی داره قیافه‌شو چپ و چول میکنه. بعد اون گفتش که مثلا فلان غذا رو میخوای. گفتم نه این غذام تخمیه. بعد دوباره دوستم یه ذره اینجوری نگاه کرد. گفتم این چرا داره اینطوری میکنه؟ خلاصه سرتون رو درد نیارم، 3-4 تا کلمه دیگه من گفتم که بی ادبی بود و توی رستوران ایرانی گفتم، در حالی که اون آدم‌هایی که اونجا بودن همشون فارسی بلد بودن. و بعد دوستم بهم گفت ببین اینا میفهمن فارسی‌ها، حواست هست. و تازه من اونجا فهمیدم چه سوتی دارم میدم. یعنی انقدر که من تو محیط‌های ایرانی نمیرم و خب خیلی سالم هست ایران نیومدم، اصلا تو فاز این نبودم که بابا اینا دارن فارسی میفهمن، ببند دهن تو زشته. خلاصه رنگم همجور هی عوض شد دیگه، سرخ شدم، خجالت کشیدم و دیگه روم نمیشد تو صورتشون نگاه کنم. خیلی برام غریب بود که من الان توی یک محیطی نشستم که همه دارن زبان من رو میفهمن و میتونم فارسی صحبت کنم و همه هم میفهمن. طبق قولی هم که بهتون داده بودم، یک توضیحی هم راجع به استایل امروز بهتون بدم و بعد دیگه واقعی باهاتون خدافظی کنم. امروز حسابی خاطره داشتم براتون تعریف کنم، آخر پرونده طولانی شد. خب پایین تنم که یه تراوزر قرمز میبینید، بعد باز شما پاچه‌هاشو نمیبینید، خیلی بانمکی بدم چجوری نشونتون بدم. می بلند شم از مایک دور میشم، صدامو نمیشنوید. خوب چجوری نشون بدم؟ اینجوریه، میبینی گشاد پایینش. باز این بادی سوت هم عین بادی سوت قبلی است. میدونید داستان این بادی چیه؟ من مشکیشو گرفتم، دیدم چقدر تو تنم خوش استایله، یعنی چقدر اصلا یه جنسی داره، خیلی باش راحتم. بعد بعضی لباسا دیدید انگار برای بدن شما ساخته شده، این بادی هم از هموناست. رفتم سفیدش هم خریدم، بعد رفتم قرمزش هم خریدم، بعد رفتم توسیش هم خریدم. خلاصه این از همون سته ولی یه رنگ دیگه شه که با این تراوزر پوشیدم امروز. این مدل تراوزرام خیلی ترند شدن توی 2025. یه حالت میکس کامفورت و پاور درسینگه. در واقع این مدل تراوزرها الهام گرفته شده از دهه 70 که دوباره برگشته به مد و واقعا همه جا هست. یعنی شما از رانوی استایل رو میبینید تا استریت استایل. یکی از دلایلی که من خودم خیلی این مدل تراوزرها رو دوست دارم اینه که خیلی راحته، آدم توش واقعا ریلکسه. الان من چند ساعت نشستم دارم برای شما پرونده رو تعریف میکنم و واقعا راحت بودم، مثلا کومونم درد نگرفته. بعد چیز دیگه شونم که خیلی دوست دارم، وقتی با هیلز میپوشید راه میرید، این پاچه هاشون گشاده اینجوری تکون میخوره، اصلا خیلی خوش استایل میکنه آدمو. پا و رون و باسن رو خیلی خوش استایل میکنه. بعد واسه کیس امروز من دنبال رنگ قرمز بودم، یعنی میخواستم یه تیکه از لباس هم قرمز باشه حتما، چون قرمز نماد جرأت، مقاومت و شور و شوق زندگیه. انتخاب من هم برای رنگ قرمز تو این کیس بی‌دلیل نبود. قرمز همون رنگیه که شور و شوق بروک رو به ما نشون میده. بروک یک دختر پر از انرژی و امید بود که خب متاسفانه توی سن کم، تو فقط 19 سالگی زندگیش ازش گرفته شد. به علاوه اینکه این رنگ برای من نمادی از اینکه مقاومت بروک رو نشون میده.
اون قدرتی که بروک داشت از خودش نشون میداد و تا لحظه آخر زندگیش داشت مبارزه میکرد برای اینکه بتونه خودش رو نجات بده و از دست قاتلش بتونه فرار کنه. انقدر این مقاومتش زیاد بود که قاتلش یک لحظه به مرز جنون رسید و جونش رو گرفت. حالا البته اگه اینجوری که خودش میگه درست باشه و واقعا از قبل برنامه‌ریزی برای قتل بروک رو نکرده باشه. بعد گفتم با قرمز چی رو ست کنم؟ اوکی، رنگ سفید هم باز به شخصیت بروک میاد، چون باز رنگ سفید ما رو یاد یه جور پاکی و معصومیت میندازه. دقیقاً چیزی که شخصیت بروک داشت. بروک تازه اول جوانیش بود. میدونید هنوز گرگ نشده بود، هنوز یه دختر 19 ساله بود، پر از رویا، دختری که هنوز خیلی چیزها رو توی زندگیش نتونسته امتحان کنه. و علاوه این که من کلاً کانترست سفید و قرمز رو خیلی دوست دارم. یعنی موقعی هم که نقاشی میکشیدم توی تابلوام خیلی ترکیب این دوتا رنگ با هم دیده میشد. یه چیز دیگه هم دوست دارم دقت کنید، استایل دهه 2000 که بروک داشت توش زندگی میکرد، چون که توی 2004-2005 اتفاق افتاد دیگه، دقیقاً پر از تاپ‌های ساده و رنگ‌های روشن و بادی‌های مینیمال بود. وقتی که این استایل رو زدم انگار یه پلی خورد به اون دوران 2000 و اینا. و خب مد هم همینو میگه. مد میگه هیچ چیز هیچ وقت در دنیای فشن نمیمیره. همه چیز دوباره با زبانی جدیدتر برمیگرده. درست مثل یاد بروک که هنوز زنده است و توی حافظه جمعی ما تکرار میشه. مرسی که تا اینجا با من همراه بودید. امروز حسابی صحبت کردم براتون، چون واقعا این چند روز اخیرم پر از اتفاق و چیزهای تعریف کردنی بود. لباس چارلی رو هم درآوردم به خاطر اینکه دست کشید رو من و هیداش اینجوری برمیگشت به کمرش نگاه میکرد. وقتی اینجوری میکنه یعنی دیگه خسته شده و دلش میخواد لباسشو در بیارم. منم براش درآوردم. لخت و پتی گرفته اینجا خوابیده. یادتون باشه حتما برام کامنت بذارید. میام همه کامنت ها رو میخونم. از خودتون مراقبت کنید. به زودی با یک پرونده دیگه میام سراغتون. فعلا